بلند شو بین سردته بیا پترو بیا بیا علی میذارمش تو ماشین خودت ببرش تو خونه خودمون بیا با دانیال هم میاد در رو ببندی من میخوام برم دایش بار دار تو خونه بیا برو مادر مادر نگاش سیزن نیست زنگ بزنم مادر اینم کجاست داداش که باشون سهایی بیارم باش آره الان میره داره بارون میزنه باید بریم خونه پدر مادر خب میریم اونجا داره غذا رو بدم بس بیدار دانیال بچه خوب بیستاری برادر دانیال
ببریم بلنش تا بریم خونه اینجا بارونه بریم بارون چی؟ بریم بلنش تا بریم سردته بیا بیا علی میدارش تو ماشین خودت ببرش تو خونه خودمون بیا با دانیال هم میاد در رو ببندی من میخوام برم جایی تو خونه دانیال هم بودی؟ دانیال داخله بگو دانیال بیا بسیلا کنم سیلش کن در تو من حج بسیله دیگه بیر چرا بردار بعدم بیام سراغ دوستان هم گناه دارن علی الان برمیگردن سراغشون آره یه چیز بیار گناه دارن این بنده خدا اوی خدایا علی این چیزشون میکنه این کلن کلوار خراب چیزی نداری که بندازیم چیزیش علی تو یه کار دیگه اون چیز سیسپون من اینجا وای میستم خب الان گوسفندا خودمون کجا خونوات همسر خب تو برو بریم چیز کنیم با هم خب من وای میستم تا گوسفندا بیان بعد تو برگرد بیا این شارق دانه رو من گذاشتم تو ماشین خودت تو ببر خونه برگرد بیا اینجا بگیرش خب عالی بیا چنگ بود تو چنگ بنا دارم بیا برو ببرشون بعد من میذارم میستم تا برو اینایی که مردم اشایری خیلی گناه دارن الان کلا مردم ما داشتیم میمدیم بالا اصلا کلا همین زیر چیز بودن خونه نداشتن چه برن داخلش بدبخت این دو مسته ها گناه دارن دیگه من یه کار دیگه داری اینجا خب من وای میستم تا گوسفندا بیان تو بسا رو ببر پیش اونجا تا مادرم همومشون کنه ببر دلار گوجه کجا گذاشتی؟ خب بیا بذارش من میذارم براش خب نه الان بهشون ندیم الان بهشون ندیم
باید برم. اومدی؟ آره دامدار رجواری رو نگهش داشت. گناه دارم بچه. آره بیا خب من فقط اینا گذاشتم داخل این گوشت گذاشتم داخلش چیز بشه بدی به گرگ. داخل ماشین هم هست. تو کار کردی خودت دیگه رواشون رو بلدی سجور بهشون بده و بعد ولی بچه‌ها گناه دارن زیر این بارون تو ماشینه. نه میام چیزا وای نستن من اینو گفتم. نه الان میبرم ببرم شما خونو بیام گوسفندا رو سیز کنم. من خدا وای نیستم تا تو بیاد. رجواری میزنه. ولی عجب نعمتی خدا دادی به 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 قربون خدا برم با این نعمتش. درستی اخت مردون شاعر زیر این بارون گناه دارن. نعمت دوستگان گفتم چرا بیدوار چیزی بود خیلی چشاش آبی بود من خوشم خیلی آبی بود. من این خیلی خوشم میاد. اینو من خیلی خوشم میاد. وای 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 چه نازه تو پولیه بارون میزنه بارون میزنه یا برو داخل برو داخل پیش مادره تو بری تو مادره کشیدش پایینه اگه با شدت دیگه علی یا اینا رو جمع کنیم اینا رو بابا چه بارون خیسشون نکن زیر گونی آره بذار همین زیر گونی نه بذارشون اونجا بذارشون بالا بذار بکشیمش برتر چه زیر گونی باشه نه این برتر میخوای ببرم برای بچه ها؟ آره ببرم برای بچه ها ببرم
نه 16 غذا گوجه بشه بعد دارم. باش برو. خب بذار اینجا خیس نشه بذار اینجا. نه همزه خیس نمیشه. میخوای اینا رو هم ببری؟ خب ببریش پایین یا بذارش اینجا. نه خودم باید بیام همینجا اول گوسفندان. خب باش بذار بشه بذارم تو اینجا. نه خوبه همینجا. اینجا برو خیسشون. ظرف خب این کارش کردم میدون چیزا گذاشتم قشنگ داره چیز میشه. سرترش بیا بیا بریز همونجا و بیا برو بچه ها گناه دارن تو ماشین. بیا گرجی بیا بخور. برای چی گوشتا رو میبری داخل گرجی؟ خب بیا همینجا بخور. بعدش خودش میاد بخوره علی. الان فعلا شاید گستش نباشه. نه میره قایمشون میکنه. رفته ببین. رفته گوشتا رو میزنه زیر کا، هی کا میزنه روش. برای بعدنش داره قایمش میکنه. ببین؟ اینا مال خودشه من جیما خواهم نه ذاتش همینجوریه که استخونا رو قایم کنه. ببین؟ دست اونجا قایمش میکنه. دست اونجا قایمش کرده، ببین؟ داره کا میزنه روش. دوباره میاد اینجا دوباره یه استخون دیگه میاد. بخور گوجی بخور. سلام برم دستمال رو ببرم. برو چقدر این چقدر فهم شعور داره علی. گذاشت اون زیر خاک در زیرش استخونا رو قایم میکنه برای بعدنش. آره اوی وا ماشین منو ببر عقب. ماشین من تو راستونه ببرش اون کنار بعد با ماشین برو. بخور گرجی بخور بابا اینا هم بالا خودته بخور. چی میگی؟ هی داری میذاری زیر خاک. بخور
دیگه باید سلام خب اصلا بزرگتر سلام سلامتی یه احترام دیگه چیه ماشین میشه کاملا خب بیا برو بیا چی دوست داری؟ نه شارف دوست داری اونا رو که خوردی بعد بگو تا آموها رو بردار میخوای خودت بگیریش؟ برو بگیرم بریم؟ آقا دانیال دانیال دو سرخه دوست داری؟ برات بیارم؟ بس این بچه ها بازی کنیم؟ بلدی هموندا که ما رو میورده تموم اینجا دیگه رفیق پیدا کن برای خودت خب یا خب مادر مادر نگاش سیزن نیست بزنم مادر اینا کجاست داداشی که باشون سهر رو ترتیب بیارم
گرفتن براش بازش کن جواب نمیده یه آموزه نکنی که برادر بخوری بذاری زنگ بزنم برنم الو سلام مهندس خوبیم؟ قربان شما دیگه اومدم اینجا مامان اینجا نیستن کجا رفتن؟ مراسمه؟ آره مراسم رفتم مراسم بیای پشت خونه بری پشت خونه خب دارن میرن رو قبرستون زنگ زدن جواب نداد گفتم اینا کجا اون اتفاق بدی براشون رفتن قبرستون شما باشین تا مامان بابا بیان باشه باشه بعد زود بیا بالا چیز گوسفند هوا گوسفند باشه آره صدا مددا همینه دانیال بیا خودتو برادرت بازی کن ماسونش هم براش بازش کن آره بازش کن قربونت برم دارم میبینم اینجا چرا اینجوریه بازش کن قربونت برم بزنم مرغا رو داخل این بزنم بیرون براش بازش کن که بازی کنی براش کن برید بیرون برید بیا از برید ما کلا خرابش کردیم برید برو بیرون اینجا خیلی بارون زد وقتیش شدیم بذار من یه گندم بیارم برای اینا با برادر تک باقی کن بیا جانم بخورید بیا کیچ بیا کیچ یا چای براتون درست نکنم آب میخوردیم یه چای نمیخوریم یا برو
یاره اینجا یه موقع شیطونی نکنی بری با بچه های همسایه دعوا کنی. دعوا کلا بده قربونت برم. باهاشون مهربون باش خب. برای مراسم همین پشت مراسمه. دعوا بخواهیم پشت مراسمه. یه پدر مادر اینا رفتن هم. برادر زندانشون هم رفتن. برای فردا میبرم مدرسه ثبت نام میکنم خب. حسابی باید درس تو بخونی. میدونی چی میگن؟ دیگه بازی گوشی باید بذاری کنار. بذار همینجا بعد میبرم میذارم داخل سطل آشغال خب بعد میبرم میذارم داخل سطل آشغال قول میدم انا با لرزه بازی کن تا های بشقاب میارم نیمه براتون میچینم اینجا یه جوسه بریم من براتون میگم همین ساعت اول شروع کن یکی رو بنویس دو رو بنویس سه رو بنویس آفرین همینجوری میگیم سلام دیگه براتون بگم گردو میخوری؟ گردو؟ برو میخوری؟ آره؟ بشورمشون نوشتی یک شدن یا
بتره کنش ترکی بعد میگردم نه ولش اینا رو دست بشنن اینا غیر قابل خورده تو جردوها رو برات پاک کنم یه چیزی رسیدن دانیال دوستاشونو اینجا تا شهر هم یاد بگیرم دانیال خودت شاهرخ پدر مادر که اومدن با برادر و زن دوبارش خب اذیتشون نکنین این موقع اذیتشون نکنین اصلا فضولی نکنین اینجا خب بعد از دستتون ناراحت بشه این یک یه دونه این این دوه چی دانیال؟ دو چنده؟ این چنده؟ سه چهار نه گوشتم بیار اینو بخوام این میشه چهار پنج شیش هفت هشت خب دانیال بشمار یک تا در رو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 آفرین یازده بشمار تا 20 دانیال 1 2 3 4 5 6 7 8 Şimdi sırada şunları işlerimiz var biz. آفرین Biz, biz to, biz sor, biz ben, biz tat, biz seç, biz şunu, tanrı. 29 سی Sibiye, sivido, sivse, sivtar, sivtan, sivşik, sivhat, Tilye, tildan, zısı, tiltan, tiltan, tilşik, tilhaş, tilhaş, şunu, tilhaş, 49 بعد عدد 49 چند میشه؟ پنجاه Panday, pandalı, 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 şiş, pandalı, taş, pandalı, haş, pandalı, bunu, şas. Şas, ye, şas, to, şas, şas,
شست چهار شست پنج شست شیش شست هفت شست نه نه 65 66 67 68 شست دست نکن تو دهنی برو دستاتو بشور بیا تا دستاتو بشور تا شرافی رو بنویسی دستاتو بشور آره بنویس دو رو بنویس دو آره دو همونطوری که خودم نوشتم بنویس دفعه ها رو بشور بیا اینجا شیطونی نکنی که پدر مادر من نه باید برم سراغ دوستم خب برو بالای بنویس یک و دو سه و چهار نه هیچش گفتم دو رو بنویس دو آره بنویس آرقا کن یه دو نه بغل همین بنویس دانیا بغل همین دو رو بنویس که من نوشتم هیچ اینجا شیطونی نکنی خب که من برم این کوهستان سراغ گوسفندا و گرگی خب پدر مادر من دیگه من شهرم بودم من دیگه خودت اینجا اذیت نکنی زنگ نماشه درسته خب بنویس دو رو بنویس دانیل دو رو کمکش کن بنویسه